Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله قبل از آغاز خطبه پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سنٹر استودیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. صدق الله. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات یقینا انزلنا ما نازل کردیم به طرف تو دلایل واضح روشن. خداوند ارشاد می فرماید یقینا به تحقیق بلا شک و شبهه ما نازل کردیم به طرف تو دلایل واضح و روشن. و ما یکفر بها الا الفاسقون. با این دلایل واضح و روشن، به این چیزی که طرف تو نازل کرده شده است کفر انکار نمی ورزند، انکار نمی کنند مگر فاسقون، مگر مردم فاسق نافرمان، مردم فاسق و نافرمان از آن چیزی که به طرف تو نازل شده است انکار میکنند. و کلما عاهدوا عهدا، هرگاهی که اینها عهد و پیمان کنند، هرگاهی که این مردم بنی اسرائیل یهودی و مسلمانها عهد و پیمان کنند، کدام عهدی که بوده باشد، نبذه فریق منهم، نبذه آن عهد را می اندازند، آن عهد را می شکنند یک جماعت از اینها. بل اکثرهم لا یؤمنون، بلکه اکثر اینها، بسیاری اینها ایمان نمی آرند. ولما جاءهم رسول، هرگاه، هر زمان، هر وقتی که رسول پیش اینها آمد از نزد خداوند، مصدق لما معهم، آن رسول تصدیق کننده بود آن چیزی که همراه اینها بود، عبارت از تورات انجیل. نبذ فریق من الذین اوتوا الکتاب، شکست، انداخت، دور کرد یک جماعت از اینها آن اشخاصهایی را که کتاب داده شده بود، عبارت از اهل کتاب. کتاب الله، کتاب خداوند، وراء ظهورهم، اینها پشت سر خود انداختن آن کتاب را. عبارت از پشت سر این است که کأنهم لا یعلمون، گویا این که آن کتاب را اینها نمیدانند، از آن تعلیمات آن کتاب قطعی خبر ندارند.
انداختن پشت سر به این معنا که با آن کتاب اینها عمل نمیکنن، قسمی که از آن کتاب واقف نبوده باشند، به خبر بوده باشند، آگاهی نداشته باشند، در حالی که اهل کتاب هستند از آن کتاب میدانند. و تبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان. پیروی کردن اینها، این مردم یهودی، این اهل کتاب بنی اسرائیل، آن چیزی را که شیاطین در زمان حکومت سلیمان علیه السلام می‌خواندند. و تبعوا پیروی کردن آن چیزی را که شیاطین جن در زمان بادشاهت سلیمان علیه السلام اینها می‌خواندند. و ما کفر سلیمان علیه السلام کفر نکرد. سلیمان علیه السلام کفر نکرده، کافر نبوده. ولکن الشیاطین کفروا، لیکن شیطانها کفر کردند. یعلمون الناس السحر، تعلیم دادن مردمان را سحر، جادو. و ما انزل علی الملکین ببابل، و ما انزل، ما نازل نکردیم بر دو فرشته در شهر بابل، عبارت از هاروت و ماروت. یا آنچه که ما نازل کردیم بر دو فرشته در شهر بابل، عبارت از هاروت و ماروت. و ما یعلمان من احد، اینها تعلیم نمیدادن هیچ یک از فرد را. و ما یعلمان، این دو فرشته کسی را تعلیم نمیدادن، من احد، هیچ شخص را، فرد را. حتی یقولا، حتی این که این دو فرشته می گفتن انما نحن فتنة، یقینا ما به طور آزمایش، امتحان می باشیم، آمدیم. فلا تکفر، کفر نکنید. چرا که جادو کفر می باشد. فلا تکفر، شما کفر نکنید. فیتعلمون منهما، این مردمان، این بنی اسرائیل یهود، تعلیم حاصل می کردن از آن دو فرشته. فیتعلمون منهما، تعلیم حاصل می کردن از آن دو فرشته. ما یفرقون به بین المرء و زوجه، آن علم را، آن جادوی را، یا آن چیزی را که آن در میان مرد و عورت، در میان زن شوهر جدایی می آورد. این مردم از آن دو فرشته آن علم را حاصل می کردن که در میان مرد و زن جدایی بیارد، هر دو را در میانشون تفریقه و اختلافات آورده جدا شوند، جدا بسازند. و ما هم بضارین به من احد الا باذن الله، اینها به همه علم سحر جادوشان کسی را تکلیف، نقصان، ضرر نمی رسانیدن الا باذن الله، مگر به حکم خداوند، به اجازه خداوند، به قضا و قدرت الله. و یتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم، این مردمان علم حاصل میکردن آن چیزی را که اینها را نقصان میرسانیدن، ولا ینفعهم، فایده برایشان نمیرسانید. این آن علم را اینها حاصل میکردن از آن دو فرشته که برای اینها نقصان بود، فایده نبود. ولقد علموا
و یقینا اینها دانستند، فهمیدند، یقین کردند لمن اشترا، آن چیزی را که اینها اختیار کردند، خریدن، حاصل کردن، ما له فی الاخرة من خلاق، برای اینها در آخرت کدام حصه نمی باشد. چرا که از علم سحر و جادو کسی تعلیم میکند، فایده دنیایی حاصل میکند، برایش در آخرت چیزی میسر نمی شود. ولبیس ما شروا به انفسهم، و بسیار بد می باشد آن چیزی را، و بسیار بد می باشد، ناشایسته می باشد آن چیزی که اینها نفسشان تقاضا کرده است. بسیار بد می باشد، ناشایسته می باشد آن چیزی را که اینها اختیار کردند به نفسهای خودشان. لو کانوا یعلمون، اگر اینها، کاش که اینها بدانند، لو کانوا یعلمون، افسوس کاش که اینها بدانند که ما چی علم حاصل کردیم. ولو انهم آمنوا واتقوا، اگر اینها یقینا ایمان بیارند و بپرهیزند، از خدا بترسند، تقوا را اختیار کنند، لمثوبة من عند الله خیر، ضرور بی ضرور ثواب در نزد خداوند بهتر از برای اینها. ضرور بی ضرور در نزد خداوند ثواب بهتر است. لو کانوا یعلمون، افسوس اگر اینها بدانند، از حقیقت پی کنند، از حقیقت درک کنند. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سلیمان. در کتب تفاسیر و احادیث بعض مسندات، بعض روایات، بعض اقوال کمزور، ضعف، غریب درجه می باشند، وارد شده است نقل قول کردن. بعضی از آن قولها این است که از ابن عباس رضی الله عنه می فرماید که مردم یهودی بنی اسرائیل پیش از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میان، یعنی در نزد اینها یک وهم، یک غلط فهمی بود که اینها نزد خود آن را حقیقت می دانستند، ولی دارای حقیقت نبود. مسئله این بود که سلیمان علیه السلام را اینها من حیث جادوگر می شماریدند، از جمله نبیین نمی شماریدند. اینها می گفتند که سلیمان علیه السلام اگر حکومت داشت، توسط جادو تختی که در هوا می چرخید رفت آمد نکرد، توسط جادو بود. لحاظ از جمله نبیین، از جمله پیغمبران یا از جمله انبیا، حضرت سلیمان را نمی شماریدن، نمی دانستن. ابن سوریا قطبنی، ابن سوریا قطبنی از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سوال کرد که آیا برای رسالتت کدام نشانی، کدام دلیل داری؟ الله رب العالمین واتبع ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان،
این آیات مبارکه را نازل فرمود. شیاطین، این مردم یهود می گفتند که آصف بن برخیا وزیر مشیر بسیار نزدیک محبوب دوستی سلیمان علیه السلام بود. در زمان سلطنت بادشاهت سلیمان علیه السلام کتاب‌های را نوشته کرده بود و آن کتاب‌ها در زیر کرسی سلیمان علیه السلام مدفون بودند. این تمام سحر و جادو که در دسترس این مردم یهود می باشد، همه از تعلیمات نوشته آصف بن برخیا وزیر سلیمان علیه السلام می باشد. یک واقعه این است که سلیمان علیه السلام زمانی که طرف قضای حاجت بیت الخلا می رفت، انگشتی که در دستش داشت آن انگشت را نزد فامیلش جراره می گذاشت، قضای حاجت کرده بعدا انگشت را در دستش می انداخت. یک روز شیطان به صورت سلیمان علیه السلام آمد، از فامیل سلیمان علیه السلام انگشت را تقاضا کرد، طلب کرد. فامیل سلیمان علیه السلام دید، چیزی نگفت، انگشت را داد. زمانی که انگشت را شیطان گرفت در دستش انداخت، حکومت سلیمان علیه السلام را، تصرفات را اختیار کرد. در تخت بادشاهت نشست. زمانی که سلیمان علیه السلام آمد، انگشت را از فامیلش تقاضا کرد. گفت که دروغ میگویی، تو شیطان هستی، از اینجا دور شو. سلیمان علیه السلام فامیلش گفت که ما برای سلیمان علیه السلام دادم. سلیمان علیه السلام توجه کرد که این امتحان آزمایش خداوند می باشد. این امتحان آزمایش از طرف خداوند می باشد. در این چند روزی که این شیاطین بر سر اقتدار بودن، اینا خیلی کتابه های سحر و جادو نوشته کردن. بعد نوشته کردن، در ابتدای کتابشان نوشته کردن که این تمام کتب و تصانیفی که هست، آصف بن برخیا وزیر مشیر خاص از سلیمان علیه السلام می باشد، این نوشته کرده است. و سلیمان علیه السلام بالاخره دوباره بعد از آزمایش امتحان خداوند انگشت را گرفت و کتابه هایی که آنها نوشته کردن، تمام اینها را در یک صندوق داخته، در زیر خاک، در کرسی نشستش، در زیر خاک دفنشان کرد. یک نقل قول است. و زمانی که سلیمان علیه السلام وفات کرد، بعد از وفاتش این جنیات، این شیاطین شور و غوغا کردند که سلیمان علیه السلام بادشاهت و در تخت نشسته از طریق هوا رفت آمد میکرد، با توسط سحر و جادو بود. با توسط سحر و جادو بود.
آن سحر و جادو در زیر کرسی سلیمان علیه السلام دفن می باشند. این شیاطین برای مسلمان ها انسان ها گفتند، چرا که نزد سلیمان علیه السلام شیاطین رفته نمی توانستند جنیات، بلکه انسان ها می رفتند. لہذا بعد از وفات سلیمان علیه السلام این شیاطین این واقعات را، این تهمت و الزامات را بلند کردند در میان مردم. و زمانی که کرسی را برداشتن، زیر کرسی خاک را چخور کردن، زمانی که از زیر کرسی، از زیر خاک کتابهای مدفون را خارج کردند، در آن کتابها سحر و جادو بود. از آن زمان در میان مردم بنی اسرائیل یهودی شور و غوغا، الزامات و تهمت، واقعات ناشایسته برپا کردند که حکومت نبوت سلیمان علیه السلام توسط سحر و جادو بوده، لہذا پیغمبر نبود و بعضی انکار کردند از پیغمبری سلیمان علیه السلام. لہذا این مردم سلیمان علیه السلام را من حیث پیغمبر نمی دانستند، از جمله پیغمبران نمی شماریدند. الله رب العالمین برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این آیات مبارکه را نازل فرمود که سلیمان کفر نکرده بود، کافر نبود، بلکه این کفر را شیاطین کرده بودند در زمان سلطنت حکومت سلیمان علیه السلام. این کفر را مردم شیاطین کرده بودند. این مکر و حیله را خداوند کدام جادوی روان نکرده، نازل نکرده، حکم وضع نکرده، بلکه جنیات این عمل ناشایسته را در میان مردم جاری ساختند. یک روایت دیگر این است که چنانچه از حضرت علی رضی الله عنه، ابن مسعود، ابن عباس، ابن حبار، کعب ابن حبار رضی الله عنهم و سدی رحمهم الله، اگرچه روایات ضعیف باشند، نقل قوی این است که زمانی که خداوند آدم علیه السلام را طرف زمین روان کرد، اولادش زیاد شد، هر طرف تیت و پوشان شد، زندگی زیست بسر کرده، مخلوق خداوند زیاد شده را روان شد. اینها به گناه ها ملوث شدند، گناه را بعضی از اینها کردند. فرشتگان گفتند که اینا چطور مردم هستند، چطور مخلوق هستند که سرکشی خداوند میکنند، از حکم خداوند سرکشی میکنند، نافرمانی خداوند میکنند. الله رب العالمین گفتند که اگر ما در جای اینها میبودیم، در جای اینها اگر ما باشیم، ما سرکشی نافرمانی نمیکنیم در جای این انسانها. الله رب العالمین فرشتگان را گفت شما از جمله خودتان 2 نفر را تعیین کنید، منتخب کنید، ما اینها را طرف زمین خواهشات انسانی داده روان میکنم، بعد معلوم میکنم که آیا شما گناه میکنید یا نه، نافرمانی میکنید یا نه. چرا حکم ما طرف شما، نزد شما مستقل میباشه؟ در میان ما و حکم میان ما و شما کدام پیغمبر رسول نیست، چیزی که ما شما را امر حکم میکنم، پیش روی ما مستقلا شما را حکم میکنم، میگویم که این کار را نکنید، ناجایز، ناروا است.
زنا، شراب، حرام و غیره. لیکن در میان انسانها که است، بنی آدم که است، من از جنس آنها پیغمبر روان کردم، احکام مرا برای دیگران میرسانند. معامله ما با شما مستقل می باشد و معامله ما همراه دیگر مخلوقات بنی آدم من حیث پیغمبر، انبیا و رسول می باشد. اینها دو فرشته را منتخب کردند الله رب العالمین. اینها را به صورت انسانی، شهوات خواهشات انسانی داد، به زمین فرستاد. و زهره را بسیار به انتهای خوبصورت، حسین، جمیل، عورت به شکل عورت جور کرده روان کرد. زمانی که زهره پیش اینها آمد، اینها خوبصورتی زهره را دیده فریفته شدند، از آن تقاضا کردند که بخواهند که زنا کنند. نعوذ بالله من ذلک. زهره گفت شما فلانی را قتل کنید، این بچه را قتل کنید. آنها گفتند که نه. چند کارهایی که از قبیل گناه کبیره بودن، آنها گفتند اینها انکار ورزیدند. بالاخره زهره برایشان شراب پیش کرد. آن دو فرشته فکر کردند که این به نسبت به دیگر گناه ها کمتر می باشند. این شراب به نسبت به دیگر گناهان کمتر، درجه کم می باشد. لہذا شراب را نوشیدن. اینها مدهوش مست شدند، زنا کردند، قتل کردند. هر آن چیزی که از دست اینها آمد ناروا جایز عمل از اینها صورت گرفت. زمانی که به هوش آمدند، زهره برایشان گفت که آن چیزی که ما شرط با شما گذاشتم این کارا بکنیم، ما با شما زنا میکنم، روادار میباشم، شما انکار کردید. لہذا شما بعد از شراب نوشیدن تمام آن گناهایی را که انکار کردید شما درگذشت کرده، عمل کرده. آنها پشیمان شدند. زمانی که پشیمان شدند، حتی اینکه بعض قولین است که زهره گفت که برای ما چیزی که ما شما با آسمان می روی او دعا و کلمه را نشان بده، ما به این عمل ناشایسته چیزی که خواهش نفس شما است با شما عمل میکنم، سردوچار میشوم. این به این معنا که تقاضای شما با زنا است، ما به همراه شما ملوث میشوم. اینها کلمات را برای زهره نشان دادند. زمانی که زهره کلمات را خواند، بالا رفت من حیث ستاره جور شده و از بین رفت، غایب شد. و اینها خواستند که به بالا بروند، نتانستند. و از طرف خداوند برایشان دو حالت پیش کرد که آیا شما با عمل کردگیشان اینها پشیمان شدند؟ خداوند برایشان گفت سزا عذاب دنیا را قبول دارید یا آخرت را؟ اینها گفتند که ما عذابی که در دنیا است این را قبول داریم و عذاب آخرت را قبول نداریم. لہذا اینها با عذاب خداوند در دنیا گرفتار شدند. یک.
دیگر قول است این است که مختلف روایات هستند از ظاهر قرآن کریم این واقعات یا در احادیث صحیح وارد نمی باشد و در ظاهری الفاظ قرآن کریم این کلمات این واقعات نمی باشد. قرآن کریم قدر گفته است که در شهر بابل ما روان کردیم 2 فرشته و اینها برای هیچ فرد کدام چیزی را تعلیم نمی دادند. زمانی که تعلیم می دادند برای مردم می گفتند که ما من حیث آزمایش امتحان می باشیم، شما کفر نکنید. لیکن این مردم از آن 2 فرشته آن کلمات آن الفاظها یا علم حاصل می کردند که توسط آن علم آن کلمات در میان مرد زن جدایی می آورد. آن چیزی را اینها حاصل می کردند نقصان برایشان بود، فایده برایشان نبود و اینها به این عمل خود، به این تعلیم خود یقین کردند که چیزی را که ما تعلیم میکنیم در میان مردم جاری میسازیم ضرر به ما از فایده ندارد و در آخرت برای ما کدام حصه ای نمی باشد، نجات رهایی خلاصی نمی باشد. چیزی را که اینها اختیار کردند بسیار بد و بسیار ناشایسته بود، خداوند باد برایشان بشارت داد که اگر اینها توبه کنند، پرهیزگاری اختیار کنند، ثواب اینها در نزد خداوند بهتر می باشد. افسوس، جای افسوس است که اینها بفهمند، درک کنند، عقل خود را در کار ببندند. دیگر واقعات در تفاسیر به کثرت زیاد ذکر شده است، اقوالهای مختلف است و بعضی قولها این که از مردم بنی اسرائیل هستند. کدام صحیح الفاظ در احادیث مبارکه وارد نشده، کدام مرفوع حدیث بده باشد. روایات ذکر شده است، قول کمزور، ضعف، غریب درجه. لہذا از نگاه صریح الفاظ قرآن این است که سلیمان علیه السلام جادو نکرده بود، جادوگر نبود، کفر نکرده بود. اگر جادوگر یا جادو کردن مردم شیاطین بودن، آنها در زمان حکومت سلیمان علیه السلام ناجایز و پس پرده پشت پنهان کتاب‌های نوشته کردند. اون کتاب‌ها را حضرت سلیمان اگرچه زیر خاک کرد، لیکن بعد از وفات سلیمان علیه السلام اینها نزد مردم آورده ظاهر کردند و تهمت و الزام به سلیمان علیه السلام زدن، وارد کردند. حتی اینکه در نزد مردم یهودی بنی اسرائیل حضرت سلیمان را از جمله پیغمبران نمی دانستند، نمی شماریدند. لہذا الله رب العالمین برای پیغمبرش محمد رسول الله چنین احکام دلایل فرستاد که این مردم یهود از شیاطین پیروی میکنند، متبع شیاطین، خواهشات هوای خود میباشند. الزام از تهمت از بر سلیمان علیه السلام. و من الله التوفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.